سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقیم. زودی بیخردان از مردم میگویند چه چیز آنها را از قبلشان که بر آن بودند بازگردانید. بگو مشرق و مغرب از آن خداست و هر کس را بخواهد به راه راست هدایت می کند. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. و همچنین شما را امت میانه قرار دادیم تا بر مردم گواه باشید و پیامبر هم بر شما گواه باشد و ما آن قبله ای را که بر آن بودی قرار دادیم مگر برای این که بدانیم کسی را که از پیامبر پیروی می نماید از کسی که بر پاشنهای خود به عقب باز می گردد. و اگرچه این حکم جز بر کسانی که خداوند آنها را هدایت کرده دشوار است و خداوند هرگز ایمان شما را ضایع نمی گرداند، همانا خداوند نسبت به مردم رؤوف مهربان است. نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. تحقیق ما گرداندن روی تو را به سوی آسمان می‌بینیم. اکنون تو را به سوی قبله ای که به آن خوشنود شوی باز می‌گردانیم. پس روی خود را به سوی مسجد الحرام کن و هر جا باشید روی خود را به سوی آن بگردانید و کسانی که کتاب آسمانی به آنها داده شد به خوبی می‌دانند این تغییر قبله حق است و از جانب پروردگارشان می باشد و خدا از آنچه می‌کنند غافل نیست. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. و اگر برای آنان که کتاب بدیشان داده شده هر گونه نشانه و حجتی بیاوری از قبله تو پیروی نمی کنند و تو نیز از قبله آنان پیروی نخواهی کرد و برخی از آنان هم از قبله برخی دیگر پیروی نمی کنند. و اگر بعد از آن که علم و دانش به تو رسیده است از خواسته ها و آرزوهای آنان پیروی کنی در این صورت مسلماً از ستمکاران خواهی بود. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا
منهم لیکتمون الحق وهم یعلمون. کسانی که به آنان کتاب آسمانی داده ایم او را می شناسند چنان که فرزندان خود را می شناسند و همانا گروهی از آنان در حالی که می دانند حق را کتمان می کنند. الحق من ربك فلا تكونن من الممترین. حق از جانب پروردگار تو است پس هرگز از شک کنندگان مباش. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. برای هر یک جهتی است که هنگام نماز بدان رو می کند پس در نیکی ها بر یک دیگر سبقت بگیرید. هر جا که باشید خداوند همه شما را حاضر می کند همانا خداوند بر هر چیزی تواناست. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. هر جا که بیرون شدی پس به هنگام نماز روی خود را به سوی مسجد الحرام کن و به درستی که این رو کردنت حقی از جانب پروردگارت است و خداوند از آنچه می‌کنید غافل نیست. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. هر جا که بیرون شدی پس روی خود را به سوی مسجد الحرام کن و ای مؤمنان هر جا که بودید روی خود را به سوی آن کنید تا مردم جز کسانی از ایشان که ستم کردند بر شما حجتی نداشته باشند. پس از آنها نترسید و از من بترسید و تا نعمت خود را بر شما تمام کنم و باشد که هدایت شوید. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. که پیامبری از خودتان در میان شما فرستادیم که آیات ما را بر شما میخواند و شما را پاک میگرداند و به شما کتاب و حکمت میآموزد و آنچه نمیدانستید به شما یاد میدهد. فاذكروني اذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. پس مرا یاد کنید تا شما را یاد کنم و سپاس مرا گویید و ناسپاسی من نکنید. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ای کسانی که ایمان آورده اید از شکیبایی و نماز یاری بجویید که همانا خداوند با شکیبایان است. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. آنها که در راه خدا کشته میشوند مرده نگویید بلکه آنان زنده اند ولی شما نمیفهمید. لنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص
من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. و قطعاً شما را با چیزی از ترس و گرسنگی و کاهش مالها و جانها و میوه ها آزمایش می کنیم و مژده بده به صبر کنندگان. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. آنها که هرگاه مصیبتی به ایشان برسد میگویند ما از آن خداییم و به سوی او باز میگردیم. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. اینها هستند که درودها و رحمتی از پروردگارشان بر ایشان است و اینانند هدایت یافتگان. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. همانا صفا و مروه از شعائر خداست، پس هر که حج خانه خدا کند و یا عمره انجام دهد بر او گناهی نیست که میان آن دو طواف کند و کسی که به رغبت خود کاری نیکی را انجام دهد پس به درستی که خداوند سپاسگزار داناست. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. آنها کسانی که آنچه را که از دلایل روشن و هدایت نازل کرده ایم بعد از آنکه آن را در کتاب تورات برای مردم بیان نمودیم کتمان می کنند، خدا آنها را لعنت می کند و لعنت کنندگان آنها را لعنت می کنند. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. مگر کسانی که توبه کردند و اعمال خود را اصلاح نمودند و آنچه را کتمان کرده بودند آشکار ساختند، پس اینانند که توبه ایشان را میپذیرم و من توبه پذیر مهربانم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. کسانی که کافر شدند و در حالی که کافر بودند مردند، لعنت خدا و فرشتگان و همه مردم بر آنها خواهد بود. خالدین فیها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. آن لعنت جاودان باقی میمانند و نه عذاب آنان تخفیف داده می شود و نه ایشان مهلت داده می شوند. و الهکم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحیم. و خدای شما خداوند یگانه است که غیر از او معبودی نیست، بخشنده مهربان است. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها
فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. همانا در آفرینش آسمان ها و زمین و آمد و شد شب و روز و کشتی هایی که در دریا روانند با آنچه به مردم سود میرساند و آبی که خداوند از آسمان نازل کرده که با آن زمین را پس از مردنش زنده نموده و انواع جنبندگان را در آن پراکنده کرده و در تغییر مسیر بادها و ابرهایی که در میان زمین و آسمان ها مسخرند، بیگمان نشانه هایی است برای مردمی که تعقل می کنند و می اندیشند. من الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. و از مردم کسانی هستند غیر از خداوند همتایانی را انتخاب می کنند و آنها را مانند دوست داشتن خدا دوست می دارند و کسانی که ایمان آورده اند خدا را بیشتر دوست می دارند. کسانی که ستم کردند اگر می دیدند هنگامی که عذاب را مشاهده می کنند که تمام قدرت از آن خداست و اینکه خداوند سخت کیفر است. اذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. هنگامی که رهبران گمراه کننده از پیروان خود بیزاری می جویند و عذاب را مشاهده می کنند و روابط به پیوندشان گسیخته شود. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. و در این هنگام پیروان میگویند کاش برای ما بازگشتی به دنیا بود تا از آنها بیزاری جوییم، همان گونی که آنان از ما بیزاری جستند. این چنین خداوند کردارهایشان را به صورت حسرت زایی به آنان نشان می‌دهد و هرگز از آتش دوزخ بیرون نخواهند آمد. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. ای مردم، از آنچه در زمین است حلال و پاکیزه را بخورید و از گامهای شیطان پیروی نکنید، چرا که او دشمن آشکار شماست. انما یأمرکم بالسوء والفحشاء وان تقولوا علی الله ما لا تعلمون. او شما را فقط به بدی و زشتی فرمان می‌دهد و این که به خداوند نسبت دهید آنچه را که نمی‌دانید. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. آمی که به آنها گفته شود از آنچه خدا نازل کرده است پیروی کنید، میگویند نه، بلکه ما از آنچه پدران خود را بر آن یافتیم پیروی میکنیم. آیا اگر پدران آنها چیزی نمیفهمیدند و هدایت نیافتند
باز هم کورکورانه از آنها پیروی می کنند. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. کسانی که کافر شدند همچون مثل کسی است که چیزی را که جز صدا و ندایی نمیشنود بانگ میزند. این کافران کر، گنگ و نابینا هستند و از این رو نمی اندیشند. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. ای کسانی که ایمان آورده اید، از چیزهای پاکیزه ای که روزی شما کرده ایم بخورید و شکر خدا را به جا آورید اگر تنها او را می پرستید. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. خداوند تنها مردار و خون و گوشت خوک و آنچه را که هنگام ذبح نام غیر خدا بر آن برده شده بر شما حرام کرده است و اگر کسی ناچار شود در صورتی که ستمگر و متجاوز نباشد پس گناهی بر او نیست. همانا خداوند آمرزنده مهربان است. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. به راستی کسانی که کتمان می کنند آنچه را خدا از کتاب آسمانی نازل کرده و آن را به بهای اندکی می فروشند، آنها جز آتش چیزی نمی خوردند و خداوند روز قیامت با آنها سخن نمی گوید و آنان را پاکیزه نمی کند. برای آنها عذاب دردناکی است. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. اینان کسانی هستند که گمراهی را به بهای هدایت و عذاب را به بهای آمرزش خریدند، پس بر آتش چه شکیبا هستند. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. این به خاطر آن است که خداوند کتاب آسمانی را به حق نازل کرده است و کسانی که در آن اختلاف کردند در ستیزی دور هستند. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس
اولئك الذين صدقوا واولئك هم المتقون. این نیست که روی خود را به سوی مشرق و مغرب کنید، بلکه نیکی و نیکوکار کسی است که به خدا و روز قیامت و فرشتگان و کتاب آسمانی و پیامبران ایمان آورده باشد و مال خود را با وجود دوست داشتنش به خویشاوندان و یتیمان و مسکینان و واماندگان در راه و گدایان و در راه آزادی بردگان بدهد و نماز را بر پای دارد و زکات را بدهد و وفا کنندگان به پیمانشان چون پیمان بندند به کسانی که در فقر و سختی و زیان و بیماری و به هنگام نبرد شکیبایند. اینها کسانی هستند که راست گفتند و آنها پرهیزگارانند. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ای کسانی که ایمان آورده اید، در مورد کشتگان حکم قصاص بر شما نوشته شده است، آزاد به آزاد و برده به برده و زن به زن. پس اگر کسی از سوی برادر دینیش چیزی به او بخشیده شد، باید از راه پسندیده پیروی کند و قاتل نیز به نیکی دیه او را بپردازد. این تخفیف و رحمتی است از سوی پروردگارتان. پس اگر کسی بعد از آن تجاوز کند، او را عذاب دردناکی است. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. و ای صاحبان خرد، برای شما در قصاص حیات و زندگی است، باشد که شما تقوا پیشه کنید. عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. بر شما نوشته شده هنگامی که یکی از شما را مرگ فرا رسد، اگر مالی از خود به جای گذارده برای پدر و مادر و خویشاوندان به نیکی وصیت کند، این حقی است بر پرهیزگاران. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. پس هر کس که بعد از شنیدنش آن را تغییر دهد، به درستی که گناهش بر کسانی است که آن وصیت را تغییر می‌دهند، همانا خداوند شنوای داناست. فمن خاف من موص جنفا او اثما فاصلح بينهم فلا اثم عليه ان الله غفور رحیم. پس کسی که از بی‌عدالتی وصیت کننده یا از گناه او بترسد، آنگاه میان آنها را اصلاح نمود، پس گناهی بر او نیست، به درستی که خداوند آمرزنده مهربان است. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ای کسانی که ایمان آورده اید، روزه بر شما فرض شده است، همان گونه که بر کسانی که پیش از شما بودند فرض شده بود، تا پرهیزگار شوید. ایاما معدودات فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. روزه در روزهایی معدود و اندکی است. پس هر کس از شما که بیمار یا مسافر باشد تعدادی از روزهای دیگر روزه بگیرد و بر کسانی که توانایی آن را ندارند لازم است کفاره بدهند و آن خوراک دادن به مسکینی است و هر کس که به رغبت خود بیشتر نیکی انجام دهد پس آن برای او بهتر است و اگر بدانید روزی گرفتن برای شما بهتر است. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. آن چند روز محدود و اندک ماه رمضان است، ماهی که قرآن در آن نازل شده است، کتابی که راهنمای مردم است و در بردارنده نشانه ها و دلایل آشکار و روشن از هدایت و جدا کننده حق از باطل است. پس هر کس از شما این ماه را دریابد باید که آن را روزه بدارد و هر کس که بیمار یا در سفر بود پس باید به تعداد روزهایی که افطار کرده روزهای دیگر را روزه بگیرد. خداوند برای شما آسانی می‌خواهد و برای شما دشواری نمی‌خواهد و تا شمار روزهای رمضان را کامل کنید و خدا را بر این که شما را هدایت کرده بزرگ بدارید و باشد که شکر گزاری کنید. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. و چون بندگانم از تو درباره من بپرسند بگو به راستی که من نزدیکم، دعا کننده را هنگامی که مرا بخواند اجابت می کنم. پس آنان باید دعوت مرا بپذیرند و به من ایمان بیاورند باشد که راه یابند. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. میزش و نزدیکی با همسرانتان در شب و روز بر شما حلال گردیده است. آنان لباس شما هستند و شما لباس آنها. خداوند میدانست که شما به خودتان خیانت می کردید، پس توبه شما را پذیرفت و شما را بخشید. پس اکنون در شبهای رمضان می توانید با آنان آمیزش کنید
و آنچه را خدا برای شما مقرر داشته طلب کنید و بخورید و بیاشامید تا رشته سپید صبح از رشته سیاه شب برای شما آشکار شود. سپس روزه را تا شب به پایان رسانید و در حالی که در مساجد معتکف هستید با زنان آمیزش نکنید. این مرزهای الهی است، پس به آن نزدیک نشوید. خداوند این چنین آیات خود را برای مردم روشن می سازد، باشد که پرهیزگار شوند. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. و اموالتان را در بین خود به باطل نخورید و به عنوان رشوه قسمتی از آن را به حاکمان و قضات ندهید تا بخشی از اموال مردم را به گناه بخورید، در حالی که شما می‌دانید این کار گناه است. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. باری هلالهای ماه از تو سؤال می کنند، بگو آنها بیان اوقات برای مردم و تعیین وقت حج است و نیکوکاری آن نیست که در حال احرام از پشت خانه ها وارد شوید، بلکه نیکوکار کسی است که تقوا پیشه کند و به خانه ها از درهایشان وارد شوید و از خدا بترسید تا رستگار شوید. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. و در راه خدا با کسانی که با شما می جنگند جنگ کنید و از حد تجاوز نکنید که خداوند تجاوزگران را دوست نمی دارد. وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ عِندَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ حَتَّى يُقَاتِلُوكُمْ فِيهِ فَإِنْ قَاتَلُوكُمْ فَاقْتُلُوهُمْ كذلك جزاء الكافرین. آنها را هر کجا یافتید بکشید و از آنجا که شما را بیرون کرده اند آنها را بیرون کنید و فتنه از کشتن بدتر است و با آنها در نزد مسجد الحرام جنگ نکنید تا اینکه با شما در آنجا بجنگند. پس اگر در آنجا با شما جنگیدند ایشان را بکشید، سزای کافران چنین است. فَإِنِ انْتَهَوْا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. پس اگر دست برداشتند بیگمان خداوند آمرزنده مهربان است. قاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. با آنها جنگ کنید تا فتنه باقی نماند و دین از آن خدا گردد. پس اگر دست برداشتند تجاوز جز بر ستمکاران روا نیست. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. ماه حرام در برابر ماه حرام است و حرمت دارای قصاص است. پس هر کس تعدی و تجاوز کرد همان گونه که بر شما تعدی کرده بر او تعدی کنید
و از خداوند بترسید و بدانید که خدا با پرهیزگاران است. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. و در راه خدا انفاق کنید و خود را با دست خیش به هلاکت نیفکنید و نیکی کنید که خداوند نیکوکاران را دوست می‌دارد. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. و حج و عمره را برای خدا به اتمام برسانید و اگر باز داشته شدید به وسیله دشمن یا بیماری و غیره پس آنچه از قربانی فراهم شود و سرهای خود را نتراشید تا قربانی به جایگاهش برسد. و اگر کسی از شما بیمار بود و یا ناراحتی در سر داشت پس فدیه دهد از قبیل 3 روز روزه یا صدقه، خوراک دادن به 6 مسکین یا قربانی کردن گوسفندی که میان فقرا تقسیم شود. پس هنگامی که در امان بودید هر کس از عمره بهره‌مند گردد سپس اعمال حج را آغاز کند، آنچه از قربانی برای او میسر شد ذبح می کند و هر کس نیافت 3 روز در ایام حج و 7 روز هنگامی که بازگشتید روزه بگیرید. این 10 روز کامل است. این حکم برای کسی است که خانواده او ساکن مسجد الحرام نباشد و از خدا بترسید و بدانید که خدا سخت کیفر است. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. حج در ماه‌های معلوم و معینی است، پس کسی که در این ماه‌ها حج را بر خود فرض گرداند باید بداند که در حج آمیزش جنسی و گناه و جدال روانی است و آنچه از کارهای نیک انجام دهید خدا آن را می‌داند و توشه برگیرید که بهترین توشه پرهیزگاری است و ای خردمندان از من بپرهیزید. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. گناهی بر شما نیست که در ایام حج با خرید و فروش از فضل پروردگارتان روزی طلب کنید و هنگامی که از عرفات کوچ کردید خدا را نزد مشعر الحرام یاد کنید و او را یاد کنید همچنان که شما را هدایت کرد و اگرچه پیش از آن از گمراهان بودید. ثم
أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحیم. پس از آنجا که مردم کوچ می کنند کوچ کنید و از خداوند آمرزش بخواهید، همانا خداوند آمرزنده مهربان است. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. پس چون مناسک حج خود را به جای آورید، خدا را یاد کنید همانند یاد کردن پدرانتان، بلکه بیشتر از آن. و از آنان کسانی هستند که میگویند پروردگارا به ما در دنیا نیکی عطا کن و در آخرت نیز نیکی عطا فرما و ما را از عذاب آتش نگهدار. و منهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. و از آنان کسانی هستند که میگویند پروردگارا به ما در دنیا نیکی عطا کن و در آخرت نیز نیکی عطا فرما و ما را از عذاب آتش نگهدار. اولئك لهم نصیب مما كسبوا والله سریع الحساب. اینانند که از آنچه به دست آورده اند بهره‌ای دارند و خداوند سریع الحساب است. واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. و خدا را در روزهای معین و شمرده یاد کنید. پس کسی که شتاب کند و در 2 روز اعمال را انجام دهد گناهی بر او نیست و کسی که تأخیر کند و اعمال را در 3 روز انجام دهد گناهی بر او نیست. این رخصت برای کسی که تقوا پیشه کند و از خدا بترسید و بدانید که شما به سوی او محشور خواهید شد. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. و از مردم کسی هست که گفتارش درباره زندگی دنیا تو را به شگفت می اندازد و خدا را بر آنچه در دل خود دارد گواه می گیرد و حال آنکه او سرسخت ترین دشمنان است. وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادَ. او هنگامی که روی برمیگرداند و میرود در راه فساد در زمین کوشش میکند و کشت و نسل را نابود میسازد و خداوند فساد را دوست نمی‌دارد. وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ فَحَسْبُهُ جَهَنَّمُ وَلَبِئْسَ الْمِهَادُ. و چون به او گفته شود از خدا بترس، خود بزرگبینی او را به گناه میکشاند، پس جهنم او را کافی است و چه بد آرامگاهی است. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ.
و از مردمان کسی هست که جان خود را برای به دست آوردن خوشنودی خدا می فروشد و خداوند نسبت به بندگان مهربان است. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. ای کسانی که ایمان آورده اید، همگی به اسلام درآیید و گامهای شیطان را پیروی نکنید، به درستی که او برای شما دشمن آشکار است. فَإِن زَلَلْتُم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. پس اگر بعد از آن که نشانه‌های روشن و آشکار برای شما آمد لغزش کردید، بدانید که خداوند توانمند و حکیم است. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. آیا جز این انتظار ندارند که خداوند در سایه‌هایی از ابرها به سوی آنان بیاید و نیز فرشتگان برای اجرای فرمان الهی بیایند و کار یکسره شود و کارها به سوی خدا برگردانده می شود؟ سل بنی اسرائیل کم آتیناهم من آیة بینه ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شدید العقاب. از بنی اسرائیل بپرس چه اندازه نشانه‌های روشن و آشکار به آنها داده ایم و کسی که نعمت خدا را پس از آنکه برایش آمد دگرگون کند، همانا خداوند سخت کیفر است. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. زندگی دنیا برای کافران آراسته شده است و مؤمنان را مسخره می کنند و حال آنکه پرهیزگاران در روز قیامت بالاتر از آنان هستند و خداوند هر کس را که بخواهد بیشمار روزی می دهد. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. در آغاز مردم یک امت بودند، آنگاه خداوند پیامبران را مژده آور و بیم دهنده برانگیخت و با آنان کتاب آسمانی را به حق نازل کرد تا در میان مردم در آنچه اختلاف داشتند داوری کنند و تنها کسانی که کتاب به آنان داده شده بود پس از آنکه نشانه‌های روشن به آنها رسیده بود به خاطر ستم و حسادتی که در میانشان بود در آن اختلاف کردند. پس خداوند به فرمان خیش کسانی را که ایمان آورده بودند به آن حق و حقیقتی که در آن اختلاف داشتند هدایت کرد و خداوند هر کس را بخواهد
به راه راست هدایت می کند. ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قریب. آیا گمان کرده اید که داخل بهشت می شوید و حال آنکه هنوز بر سر شما نیامده است مانند آنچه که بر سر پیشینیان شما آمد؟ سختی و زیان به آنها رسید و آنچنان تکان خوردند تا که پیامبر و کسانی که با او ایمان آورده بودند گفتند یاری خدا کی خواهد بود؟ آگاه باشید که یاری خدا نزدیک است. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. از تو میپرسند چه چیز انفاق کنند؟ بگو هر مالی که انفاق کردید پس برای پدر و مادر و نزدیکان و یتیمان و مستمندان و در راه ماندگان است. هر کاری نیکی که انجام دهید به درستی که خداوند به آن آگاه است. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. جهاد در راه خدا بر شما واجب شده است در حالی که برای شما ناگوار است. چه بسا چیزی را خوش نداشته باشید حال آنکه آن برای شما بهتر باشد و چه بسا چیزی را دوست داشته باشید حال آنکه آن برای شما بد باشد و خدا می‌داند و شما نمی‌دانید. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. و درباره جنگ کردن در ماه حرام می‌پرسند. بگو جنگ در آن گناه بزرگی است و باز داشتن از راه خدا و کفر ورزیدن به او و باز داشتن از مسجد الحرام و بیرون راندن اهلش از آن نزد خداوند بزرگتر و فتنه از کشتار بزرگتر است. و پیوسته با شما می جنگند تا آنکه اگر بتوانند شما را از دینتان برگردانند و هر کس از شما که از دینش برگردد و در حال کفر بمیرد پس آنان اعمالشان در دنیا و آخرت تباه شده است و آنان اهل آتش دوزخند و همیشه در آن خواهند بود. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحیم. به درستی کسانی که ایمان آوردند
و کسانی که هجرت کردند و در راه خدا جهاد نمودند آنان به رحمت خدا امیدوارند و خداوند آمرزنده مهربان است. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. از تو درباره شراب و قمار میپرسند بگو در آن دو گناهی بزرگ است و سودهایی برای مردم در بر دارد و گناه هر دو از سودشان بزرگتر است. و از تو میپرسند چه چیزی انفاق کنند بگو مازاد نیازمندی خود، این چنین خداوند آیات را برای شما روشن می‌سازد، باشد که اندیشه کنید. في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. دنیا و آخرت و از تو درباره یتیمان میپرسند بگو اصلاح کردن کار آنان بهتر است و اگر با آنان همزیستی کنید آنها برادران دینی شما هستند و خداوند تبهکار را از درست کار میشناسد. و اگر خدا میخواست شما را به زحمت میانداخت، به راستی که خداوند توانمند و حکیم است. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. با زنان مشرک تا ایمان نیاورده اند ازدواج نکنید و بیگمان کنیز با ایمان از زن آزاد مشرک بهتر است، اگرچه زیبایی یا دارایی او شما را به شگفت آورد. و زنان خود را به ازدواج مردان مشرک در نیاورید تا ایمان بیاورند و قطعاً برده‌ای با ایمان از مرد آزاد مشرک بهتر است، اگرچه زیبایی یا دارایی و موقعیت او شما را به شگفت آورد. آنان به سوی آتش دوزخ دعوت می کنند و خدا به فرمان خیش به سوی بهشت و آمرزش دعوت می کند و آیات خود را برای مردم روشن می سازد، باشد که متذکر شوند. و یسألونک عن المحیض قل هو اذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. و از تو درباره حیض میپرسند بگو آن پلید و زیانبار است، پس در حالت قاعدگی از زنان کنارگیری کنید و با آنها نزدیکی نکنید تا پاک شوند. پس هنگامی که پاک شدند و غسل کردند، از همان جا که خداوند به شما فرمان داده با آنها آمیزش کنید، به راستی که خداوند
توبه کنندگان را دوست می‌دارد و نیز پاکان را دوست می‌دارد. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. زنان شما کشتزار شما هستند، پس هر گونه که بخواهید به کشتزار خود درآیید و توشه ای برای خود از پیش بفرستید و از خدا بترسید و بدانید که شما او را ملاقات خواهید کرد و به مؤمنان بشارت ده. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سمیع علیم. و خدا را دستاویز سوگندهای خود قرار ندهید برای اینکه نیکی کنید و تقوا پیشه سازید و در میان مردم آشتی دهید، قسم یاد نکنید و خداوند شنوای داناست. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. خداوند شما را به خاطر سوگندهایی که بیهوده و بدون قصد یاد می کنید مؤاخذه نمی کند، ولی شما را به آنچه دلهایتان کسب کرده است مؤاخذه می کند و خداوند آمرزنده بردبار است. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحیم. برای کسانی که سوگند میخورند با زنان خود آمیزش نکنند 4 ماه انتظار است، پس اگر بازگشتند همانا خداوند آمرزنده مهربان است. وَإِنْ عَزَمُوا الطَّلَاقَ فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. و اگر تصمیم طلاق گرفتند به راستی که خداوند شنوای داناست. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. و زنان مطلقه باید مدت سپاکی انتظار بکشند و اگر به خدا و روز قیامت ایمان دارند برای آنها روانی است که آنچه را خدا در رحمهایشان آفریده کتمان کنند و شوهرانشان اگر خواهان آشتی هستند برای بازگرداندن آنها به زندگی زناشویی در این مدت از دیگران سزاوارترند و برای زنان حقوق شایسته ای است همانند حقوق و وظایفی که بر عهده آنهاست و مردان بر آنان برتری دارند و خداوند توانمند و حکیم است. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله
فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. طلاق دوباره است. پس از آن یا باید همسر را به طور شایسته نگاه داشتن یا با نیکی رها کردن و برای شما روانی است که از آنچه به آنان داده اید چیزی پس بگیرید، مگر آنکه زن و شوهر بترسند که نتوانند حدود الهی را برپا دارند. پس ای مؤمنان اگر ترسیدید که حدود الهی را برپا ندارند گناهی بر آن دو نیست که زن فدیه به عوضی بپردازد و طلاق بگیرد. اینها حدود الهی است. پس از آنها تجاوز نکنید و هر کس از حدود خدا تجاوز کند پس اینانند که ستمگرند. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. پس اگر شوهر برای بار سوم او را طلاق داد، پس از آن زن برای او حلال نیست تا اینکه با شوهری غیر از او ازدواج کند و با او آمیزش جنسی نماید. پس اگر شوهر بعدی او را طلاق داد گناهی بر آن دو نیست که با ازدواج مجدد به یکدیگر بازگردند. اگر آن دو پندارند که حدود خدا را برپا می‌دارند، اینها حدود خداست که آنها را برای مردمی که می‌دانند بیان می‌نماید. وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ ضِرَارًا لِتَعْتَدُوا وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. گامی که زنان را طلاق دادید آنگاه به پایان روزهای عده خویش رسیدند، پس به شایستگی آنها را نگه دارید و یا به نیکی و خوبی آنها را رها سازید و آنان را به خاطر زیان رساندن نگاه ندارید تا تعدی و تجاوز کنید و کسی که چنین کند قطعاً به خود ستم کرده است و آیات خدا را به مسخره نگیرید و نعمت خدا را بر خود و آنچه را که از کتاب قرآن و حکمت بر شما نازل کرده و شما را با آن پند می‌دهد به یاد بیاورید و از خدا بترسید و بدانید که خدا به همه چیز داناست. وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ أَن يَنكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ إِذَا تَرَاضَوْا بَيْنَهُم بِالْمَعْرُوفِ ذَلِكَ يُوعَظُ بِهِ مَن كَانَ مِنكُمْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكُمْ أَزْكَى لَكُمْ وَأَطْهَرُ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. و هنگامی که زنان را طلاق دادید آنگاه عده خود را به پایان رساندند، آنان را از ازدواج با شوهران سابق خود باز ندارید
وقتی که به طرز پسندیده ای در بین خیش ترازی کنند. این دستوری است که هر کس از شما که به خدا و روز قیامت ایمان دارد به آن پند داده می شود و این دستور برای شما پربرکت‌تر و پاکیزه تر است و خدا می داند و شما نمی دانید. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. و مادران باید فرزندان خود را 2 سال تمام شیر دهند. این دستور برای کسی است که بخواهد دوران شیرخوارگی را تکمیل کند و برای آن کس که فرزند برای او متولد شده لازم است خوراک و پوشاک آنان را به طور شایسته در مدت شیر دادن بپردازد. هیچ کس جز به اندازه تواناییش مکلف نمی شود. نه مادر به خاطر فرزندش و نه پدر به سبب فرزندش باید زیان ببیند و مانند همین احکام بر وارث نیز لازم است. پس اگر آن 2 با رضایت و مشورت یکدیگر بخواهند کودک را زودتر از شیر بازگیرند گناهی بر آنها نیست. و اگر خواستید که برای فرزندان خود دایه‌ای بگیرید گناهی بر شما نیست، به شرط اینکه آنچه را که مقرر کرده اید به طور شایسته بپردازید و از خدا بترسید و بدانید که خدا به آنچه انجام می‌دهید بیناست. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر و10 فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبیر. کسانی از شما که میمیرند و همسرانی باقی میگذارند باید 4 ماه و 10 روز انتظار بکشند. پس هنگامی که مدت عده خود را به پایان رساندند در آنچه آنان به طور شایسته درباره خود انجام دهند گناهی بر شما نیست و خدا به آنچه میکنید آگاه است. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم. و گناهی بر شما نیست در آنچه که به طور کنایه از خواستگاری زنانی که در عده اند بر زبان آورید یا در دلهای خود پنهان دارید. خدا دانست که شما به زودی به یاد آنان خواهید افتاد ولی پنهانی با آنها وعده زناشویی ندهید مگر اینکه سخنی پسندیده به طور کنایه بگویید و تصمیم به عقد ازدواج نگیرید
تا مدت مقرر به سر آید و بدانید که خداوند آنچه را که در دلهای شماست می‌داند. پس از مخالفت او بترسید و بدانید که خداوند آمرزنده بردبار است. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. اگر زنان را مادامی که با آنان آمیزش جنسی نکرده اید و مهری برایشان معین نکرده اید طلاق دادید، گناهی بر شما نیست و در این حالت آنها را بهره‌مند سازید. بر توانگر به اندازه توانش و بر تنگ دست به اندازه توانش هدیه ای شایسته است و این حکم بر نیکوکاران الزامی است. وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ مِن قَبْلِ أَن تَمَسُّوهُنَّ وَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضَةً فَنِصْفُ مَا فَرَضْتُمْ إِلَّا أَن يَعْفُونَ أَوْ يَعْفُوَ الَّذِي بِيَدِهِ عُقْدَةُ النِّكَاحِ وَأَن تَعْفُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. اگر زنان را پیش از آن که با آنان نزدیکی کنید طلاق دادید در حالی که برای آنها مهری تعیین کرده اید، پس نصف آنچه را تعیین کرده اید به آنها بدهید مگر اینکه آنان حق خود را ببخشند. یا کسی که پیوند نکاح به دست اوست ببخشد و تمام مهر را بدهد و اگر ببخشید به پرهیزگاری نزدیکتر است. و بزرگواری و نیکی را در میان خود فراموش نکنید، به راستی خداوند به آنچه می کنید بیناست. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. بر نمازها و بخصوص نماز میانه محافظت کنید و فروتنانه برای خدا بپاخیزید. فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. پس اگر از دشمن و غیره ترسیدید در حال پیاده یا سواره نماز را به جای آورید. پس هنگامی که ایمن شدید خدا را یاد کنید و نمازها را به تمام و کمال به جای آورید، همان گونه که چیزهایی را که نمیدانستید به شما یاد داد. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم. و کسانی از شما که میمیرند و همسرانی به جا میگذارند باید برای همسران خود وصیت کنند که تا 1 سال آنها را با پرداختن هزینه زندگی بهره‌مند سازند بدون آنکه از خانه شوهر بیرون کنند. پس اگر بیرون روند درباره آنچه که آنان نسبت به خود به طور شایسته انجام میدهند از قبیل زینت دادن خود و ازدواج مجدد، گناهی بر شما نیست و خداوند توانمند و حکیم است. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا علی المتقین. و برای زنان طلاق داده شده هدیه‌ای مناسب و شایسته بر شوهر لازم است. این حقی است بر پرهیزگاران. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. این چنین خداوند آیات خود را برای شما روشن می سازد باشد که بیندیشید.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. آیا ندیدی کسانی را که از ترس مرگ از خانه های خود بیرون شدند در حالی که هزاران نفر بودند؟ پس خداوند به آنان گفت بمیرید. سپس آنها را زنده کرد. همانا خداوند بر مردم بخشش و فضل دارد، ولی بیشتر مردم شکر به جا نمی آورند. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. و در راه خدا بجنگید و بدانید که خداوند شنوای داناست. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. کیست که به خدا قرض دهد قرض نیکو تا آن را برای او چندین برابر کند؟ و خداوند است که روزی بندگان را تنگ و گشاده می سازد و به سوی او باز گردانده می شوید. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله علیم بالظالمین. آیا ندیدی جمعی از بنی اسرائیل را بعد از موسی هنگامی که به پیامبر خود گفتند پادشاهی برای ما انتخاب کن تا در راه خدا جنگ کنیم؟ گفت شاید اگر جهاد بر شما مقرر شود در راه خدا جهاد نکنید. گفتند چرا در راه خدا جهاد نکنیم در حالی که از خانه ها و فرزندانمان بیرون رانده شده ایم؟ پس هنگامی که جنگ بر آنان مقرر شد جز عده کمی از آنان همه سرپیچی و روی گردانی کردند و خداوند به ستمکاران آگاه است. قال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنا يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع علیم. و پیامبرشان به آنها گفت همانا خداوند طالوت را به عنوان پادشاه برای شما مبعوث و انتخاب کرده است. گفتند چگونه او بر ما پادشاهی کند با اینکه ما به پادشاهی از او سزاوارتریم و از مال دنیا بهره چندانی داده نشده است. گفت به راستی خداوند او را بر شما برگزیده است و او را در علم و نیروی بدن وسعت و برتری بخشیده است و خداوند پادشاهی خود را به هر کس که بخواهد میدهد و خدا گشایشگر داناست. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم
و پیامبرشان به آنها گفت همانا نشانی پادشاهی او این است که تابوت عهد که در آن آرامشی از پروردگار شما و باقی مانده از آنچه آل موسی و آل هارون بر جای گذاشته اند قرار دارد، در حالی که فرشتگان آن را حمل می کنند به سوی شما خواهد آمد. مسلماً در این نشانه ای برای شماست اگر مؤمن باشید. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرین. پس هنگامی که طالوت با لشکریان رهسپار شد به آنها گفت همانا خداوند شما را به وسیله یک جوی آب آزمایش می کند، پس هر کس از آن بنوشد از یاران من نیست و هر کس از آن نخورد قطعا او از یاران من است، مگر کسی که با دست خیش کفی از آب برگیرد. پس جز عده کمی همگی از آن آب نوشیدند و هنگامی که او و کسانی که با او ایمان آورده بودند از آن نهر گذشتند از کمی افراد خود ناراحت شدند و عده‌ای گفتند امروز ما توانایی مقابله با جالوت و سپاهیانش را نداریم. اما آنانی که به دیدار خدا یقین داشتند گفتند چه بسا گروه کوچکی که به فرمان خدا بر گروهی بسیار پیروز شدند و خدا با بردباران است. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. و هنگامی که برای مبارزه با جالوت و سپاهیانش به میدان آمدند گفتند پروردگارا بر دلهای ما صبر و شکیبایی فرو ریز و گامهای ما را استوار و ثابت بدار و ما را بر گروه کافران پیروز بگردان. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. پس به فرمان خدا آنها را شکست دادند و داوود جالوت را کشت و خداوند پادشاهی و نبوت را به او بخشید و از آنچه می‌خواست به او آموخت. و اگر خداوند برخی از مردم را به وسیله برخی دیگر دفع نمی کرد قطعا زمین تباه می گردید، ولی خداوند بر جهانیان فضل و بخشش دارد. تلك آیات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلین. اینها آیات خداست که ما آن را به حق بر تو می‌خوانیم و به راستی تو از پیامبران هستی.